میدونی که من نمیتونم اشکای هیچ دختری رو ببینم، تحمل ندارم. اشکاشم پاک میکنی لابد. خب اگه خیلی معصومانه نگام کنه شاید مجبورشم این کارم بکنم. آره چرا که نه. بهتره کارخونه دستمال کاغذی باز کنی و بزرگ روش بنویسی برای پاک کردن اشکای دخترا. به اقلیما حسودی میکنی؟ بره به درک. این چه حرفی میزنی زشته؟ تو برای اون درسا وایس. باز من هر چی که بگم تو میگی اشتباه میکنی. تو همیشه اینجا اسم یه نفر رو میاری، زیبا زیبا زیبا. اگه غذا بپزیم باید بهش بدیم، اگه چیزی داریم اول باید به اون بدیم. تو همه خوشی‌ها و ناخوشی‌ها کنارشون بودیم. حالا این پاداشمونه؟ بهت که گفتم سلیمه، موضوع گرفتن گرین کارت. آقا سامی ممکنه تو گول بخوری آره، اما من نه. ازدواجه، چه به اجبار باشه چه نباشه. اون تنها پسر فامیلمون بود، اون وقت این کارو با همون کرد. اما دارم بهت میگم من هیچ وقت اونو نمیبخشم. این چه حرفیو که میزنی؟ زیبای بیچاره خودش هم حالش بده. حالش بده؟ این ماییم که داغونیم، خوابمونو ازمون گرفته. ازدواج کردن رشید یه موضوع عادی نیست. آوید؟ حداقل بذار من با تو حرف بزنم آخه. داداش من نمیتونم تصور کنم بدون اطلاع دادم به مادر ازدواج کردی. مریم تو درک نمی کنی، من مجبور شدم. آخه من نمیفهمم کی مجبورت کرد اینجوری به خانوادت پاشت کنی. محبتم به تو و مادر یه طرف، اما مجبور بودم. باید مدارکمو ارائه میدادم. اگه مدارکمو ثبت نمی‌کردم شهروندی اینجا رو بهم نمیدادن. مریم لطفاً حرفمو باور کن. اگه گرین کارت بگیرم تو و مادر میتونیم بیاین پیشم آمریکا، میفهمی؟ و خواسته مادر چی؟ اون دلش میخواست با دختردایی آوید ازدواج کنی. من نمیتونم با آوید زندگی کنم. من میخواستم با یه دختر موفق آمریکایی ازدواج کنم. آوید سطح تحصیلاتش به من نمیخوره. چطور میتونم با اون زندگی کنم؟ داداش باید همه این حرفا رو قبل از ازدواج به ما میگفتی. حداقل مادر ناراحت نمیشد. مریم لطفاً سعی کن براش توضیح بدی. مطمئنم بعد از اینکه جاویرا رو ببینه خوشحال میشه. از این مطمئنم. چطور توضیح بدم؟ فکر کردی آخه این کار آسونیه داداش؟ باید ازدواجمو ثبت کنم و مدارکمو تحویل بدم. خودت میدونی که بدون شماها من نمیتونم خوشحال باشم. به خاطر همین لطفاً بیاین. ویزاتون آماده شده. فقط باید براتون بلیط بفرستم. سعی کن برای مادر توضیح بدی. داداش من چجوری به مادر توضیح بدم؟ بس کن آوید. برای رشید داری گریه میکنی؟ مامان همین تو بودی که باعث شدی به رشید فکر کنم. آره اصلا من غلط کردم. اون پسر زیبا بود، فکر کردم پسر حرف گوش کنی. ما به همه چیز فکر کردیم، اینکه کلی هدیه بگیریم و خواهر از آمریکا به هم زنگ بزنه و هدیه‌اشو به دوستش نشون بدم تا حسودیشون بشه، اما نمیشه. حالا اگه چیزی بگم میگی اشتباه میکنی مادر. پدرت همه زندگیش از دختر و پسر خواهرش تعریف میکرد. بچه‌های زیبا اینجوری ان، زیبا خوب تربیتشون کرده. هر بار منو باهاشون مقایسه هم میکرد. مامان من باید با کسی ازدواج کنم که خارج از کشور تو به همه نشون بدم پسرش تنها خواستگار من نبوده و بهتر از اونم وجود داره. انشالله. خواستگارای تو هم کم نیستن. حالا میبینی
خودم برات یه پسر پیدا میکنم که خارج کشور باشه عزیزم. حالا دیگه گریه نکن. برای کی گریه میکنی؟ اون داره خوش میگذرونه و کیف میکنه، اون وقت تو داری هی گریه میکنی. بس کن. تو رو خدا دیگه گریه نکن. من از دلداریت خسته شدم، تو از گریه خسته نشدی. بس کن دیگه. الو مریم، چه خبر شده؟ شنیدم رشید ازدواج کرده. درست شنیدی. وای، از رشید انتظار نداشتم. داداش میگه که باید مدارکشو ثبت میکرد و باید ازدواج میکرده و حالا برای عروسی دعوتمون کرده. خب مشکلش چیه؟ مادر خیلی عصبانیه. داداش گفته من راضیش کنم که هر جور شده بیاد. حتما خیلی نگران و ناراحته. خیلی زیاد. بهم بگو مصاحبت چطور بود؟ راستش تا نتیجهش نیاد که نمیفهمم. بازم خوبه. گوش کن. زندایی خیلی عصبانیه. آره، خیلی عصبانیه. اما فکر میکنم چیزی برای نگرانی نیست. رشید حق داره برای زندگیش تصمیم بگیره. بگذاریم. نگران نباش. اما هم خوب میشه. و همینطور مادر من. انشالله. انشالله. مراقب خودت باش. خداحافظ. راضیه؟ بعد از اینکه شنیدم رشید ازدواج کرده دلم انتقام میخواد. نه آوید ازدواج کرده و نه رضا از مریم دست میکشه. سلیم عزیزم، این که کار سختی نیست. فقط توی چند ثانیه میشه از هم جداشون کرد. خیلی سریع جدا میشن. تو اصلا نگران نباش، ما خودم امروز این کار رو انجام میدم. من امروز میام اما نمیخوام هیچ بهونه‌ای بشنوم. من که اصلا هیچ بهونه‌ای برات نیاوردم. بدون هیچ نگرانی برو. خیلی خوب باشه. خداحافظ. خداحافظ.